حکومت نظامی بوده، به سربازی میگن از ساعت 9 به بعد هر کی رو تو خیابون دیدی با تیر بزن. ساعت 7 که میشه یه نفر رو با تیر میزنه. فرمانده بهش میگه اینو چرا زدی؟ هنوز ساعت 7. سربازی میگه جناب این یه آدرس دستش بود، میدونستم تا 11 هم پیداش نمیکنه. ها عذابت الان خورد نکردم، بخوای من شلیک نکنی ها. من یه بار شکست عشقی خوردم، رفتم به بابا بزرگم گفتم چیکار کنم یادم بره. یه نخ سیگار داد بهم و گفت بکش پسرم. وقتی سیگارم تموم شد گفتم آقا جون فایده ای نداره، نمیتونم فراموشش کنم. اون گفت وقتی داشتی سیگار میکشیدی ازت عکس گرفتم فرستادم برای بابات، اون یه کاری باهات میکنه که اسمت هم یادت بره، چه برسه به شکست عشقی. طرف به زنش شک میکنه، یه تاکسی میگیره تعقیبش میکنه، میبینه زنش میره توی پارتی. به راننده تاکسی میگه داداش 500 تومن بهت میدم، برو الان زنمو از اونجا بیارش بیرون. راننده تاکسی میره، بعد چند دقیقه یه زنو در حالی که بهش فحش میده و کتکش میزنه پرت میکنه تو تاکسی. مسافر میگه این که زن من نیست مرد حسابی. راننده میگه میدونم این زن خودمه، فعلا مراقبش باش تا برم دنبال زنتون. یارو ازدواج میکنه، زنش بعد 4 ماه و نیم زایمان میکنه. شوهر ازش میپرسه ببینم بچه نباید بعد از 9 ماه به دنیا بیاد؟ زنش میگه تو چند وقت با من ازدواج کردی؟ یارو میگه 4 ماه و نیم. زن میگه من چند وقت با تو ازدواج کردم؟ یارو میگه 4 ماه و نیم. زن میگه بفرما، رو هم میشه 9 ماه دیگه. شوهرش میخنده و زنشو بغل میکنه و میگه ببخشید سر یه حساب کتاب ساده داشتم بهت شک میکردم. خود خره، نه اینکه مثل خره، مستری منش. یک روز دزدان دریایی به کشتی حمله کرده. ناخدا گفت اون پیراهن قرمز منو بیاورید. پیراهن را پوشید و در کنار ملوانانش مردانه جنگید و دزدان را فراری داد. از او فلسفه پیراهن قرمز را پرسیدند و او گفت برای این است که اگر من زخمی شدم و خونریزی کردم شما نفهمید و روحیه تان را از دست ندهید. یک روز دیدبان گفت 10 تا کشتی دزدان دریایی همزمان به ما حمله کردند. همه وحشت کردند و یکی دوید تا پیراهن قرمز کاپیتان را بیاورد. کاپیتان گفت پیراهن قرمز لازم نیست، اون شلوار قهوه‌ای منو بیار. بر سرت کنم من دوستتون دارم شدید، به مدت مدید. خداحافظ. معذرت میخوام، شما